سلام خدمت دوستایش. بازم دوستان امروز میخوام دو تا محلول رو بهتون معرفی کنم واسه انگلزدایی بدن پرنده هاتون که خیلی جواب میده. لوامینازول 7.5% مایع، لوامینازول 7.5% پودری. این یکی واسه انگل های روده خیلی خوبه، این یکی واسه انگل های چینگدون عالیه. طریقه مصرفش 1 سی سی و نیم توی 1 لیتر آب. پودری رو هم باید با 10 لیتر آب قاطی کنید و به پرنده هاتون بدید. امروز که انگلزدایی انجام دادید باید 12 روز بعد دوباره تکرار کنید. چرا؟ چون که دفعه اول میاین انگل‌های توی روده و توی چینگدون از بین میبرید، دفعه دوم میاین تخمک هایی که داخل روده و داخل چینگدون باقی مونده رو کلا از بین میبرید و بدن پرنده‌تون پاکسازی میشه. طریقه مصرفش و توضیحات بیشترش رو من توی کپشن مینویسم، درست بخونید و انجام بدید تا بدن پرنده‌تون کاملا پاکسازی بشه. این پستم بفرستین واسه دوستاتون که اگر همچین مشکلی دارن مشکلشون حل بشه. دم همتون گرم.